احتمالا الان که صدای من رو میشنوید و تصویرم دارید میبینید سال تحویل شده. قبل هر چیز به نمایندگی تیم کوزی کورنر سال نو رو بهتون تبریک میگم و آرزو میکنم که پر از سلامتی و امید باشه براتون. من 3 تا خواهرزاده دهه 80 دارم. توی گپ و گفتایی که با هم داشتیم متوجه این شدم که دغدغه رفتن سراغ مشاغلی رو دارن که نه تنها توی نوجوانی ما نبوده، وجود خارجی اصلا نداشته، بلکه حتی تا 10-15 سال گذشته اصلا کسی در موردشون چیزی نمیدونسته، به وجود نیومده بودن. به واسطه رشد تکنولوژی، پیشرفتش و همینطور وجود اینترنت، شغلای جدیدی اطراف ما ظاهر شدن که از متولدین دهه 80 و 90 که میپرسی خیلی هاشون دوست دارن برن سراغ اون کارها و مشغول به اونها باشن. بذارید براتون مثال بزنم. دوست دارن برن گیمر بشن، استریمر بشن. اگر نمیدونید استریمر به کسی گفته میشه که برنامه زنده لایو روی پلتفرم‌های مختلف مثل توییچ، مثل یوتیوب برگزار میکنه و مخاطب به صورت زنده برنامه‌شو داره دنبال میکنه. خیلی از بچه‌ها امروز دوست دارن برن یوتیوبر بشن. دوست دارن برن بلاگر، اینفلوئنسر، واینر، اینستاگرامر بشن. اما سوال اینه که این مشاغل واقعاً چه چیزی رو دارن برای کسانی که مشغولشون هستن برمقام میارن. ما نمیدونیم کسانی که به واسطه فعالیت‌های رسانه‌ای توی شبکه‌های اجتماعی به واسطه تولید محتوا مخاطب خیلی زیادی به دست میارن چه احساساتی رو دارن تجربه میکنن. بچه‌های 20 و چند ساله‌ای که میلیون‌ها نفر دنبال کننده دارن، میلیون‌ها نفر اونا رو میشناسن. اینا به واسطه فعالیتایی که انجام دادن چه چیزهایی به دست آوردن، چه چیزهایی از دست دادن. ما در زیتاک ویژه برنامه نوروزی کوزی کورنر که الان مشغول شنیدن یا دیدن اپیزود 0 هستید، سراغ چهره‌های سرشناس این حوزه ها رفتیم. باشون نشستیم گپ زدیم. ببینیم که خودشون برای چی این کارها رو سراغشون رفتن. وضعیت فعلیشون به چه صورته. با توجه به این که میلیون‌ها نفر مخاطب دارن در مجموع، قدم برداشتیم ببینیم این مخاطب ها برای چی اونها رو دارن دنبال میکنن. با دنبال کردن اونها دارن چه چیزهایی به دست میارن. در مورد سرگرمی سازی صحبت کردیم. در مورد احساس تنهایی که نوجوانها و جوانها دارن تجربه میکنن صحبت کردیم. در مورد موضوعاتی گپ زدیم که فکر میکنن به درد شنیدن و دیدن میخوره، مخصوصا برای ماهایی که نزدیک به 40 سالگی هستیم و به خاطر فاصله سنی که با این نسل ها داریم کمتر میفهمیم چه چیزهایی رو دارن تجربه میکنن، نمیدونیم تو سرشون داره چی میگذره. تو زیتاک سراغ آدم‌هایی رفتیم که تأثیرگذاریشون به واسطه تولید محتوایی که توی بسترهای آنلاین دارن انجام میدن به دست اومده. به سراغ کسانی رفتیم که مخاطبینشون عموماً بچه‌های زیر 24 سال هستن. مخاطبین وفاداری که روزانه صدها هزار بار دارند محتواهایی که اونها تولید میکنن رو میبینن، به اشتراک میگذارن و چهره‌هایی هستن که این شهرتی که به دست آوردن، این تعداد مخاطبی که به دست آوردن رو به واسطه اینترنت توی بازه زمانی بسیار بسیار کوتاهی به دست آوردن و دارن ازشون استفاده میکنن، همراه خودشون کردند. حالا که تعطیلات نوروز امسال طولانی تر از همیشه هست و 15 روزه است، 15 روز که چه عرض کنم، 18 19 20 روزه است، به نظرم فرصت فوق‌العاده‌ای خواهد بود تا قدم برداریم همگیمون، حتی خود ما، که نسل‌های جدید و نوجوان‌ها رو، جوان‌ها رو عمیق‌تر بشناسیم. ما در کوزی کورنر تمام تلاش خودمون رو کردیم
که جنس گفتگوها مشابه هم باشه، سوالاتی که داریم طرح میکنیم مشابه هم باشه تا نظرات و دیدگاه‌های مختلف رو بتونیم در مورد موضوعات واحدی به دست بیاریم. از شما هم دعوت میکنم بدون پیشفرض و قضاوت با این محتوایی که در اختیارتون قرار میگیره مواجه بشید و با کنجکاوی که دارید تلاش کنید تا هم این تولید کنندگان محتوایی که عموماً به خاطر اینکه شهرت خودشون، ثروت خودشون، دارایی‌هاشون رو از شبکه‌های اجتماعی و با امکاناتی که تک تکمون دم دستمون بوده به دست آوردن جدی‌تر بگیرید، عمیق‌تر بشناسید و همینطور ببینید چرا مخاطبینشون اونها رو دارن دنبال میکنن. چه ارزش افزوده‌ای رو دارن خلق میکنن برای مخاطبینشون. قدمی میشه برای شناخت عمیق‌تر پیدا کردن روی متولدین دهه 80 و 90، روی نسل زد و آلفا که چند سال دیگه قراره وارد بازار کار بشن. ما امیدواریم که تأثیر مثبتی رو بتونیم با این کار رقم بزنیم و دیدگاه جدیدی رو نسبت به اونها در شما ایجاد کنیم. خیلی مراقب خودتون باشید. به زودی میبینیمتون. باز هم سال نو رو بهتون تبریک میگیم و آرزوی سلامتی و امید برای تک تکتون داریم. مراقب خودتون باشید. به زودی میبینیمتون.